از دیدگاه طب چینی و طب کره‌ای هر کس در هر زمانی از سال به دنیا بیاد انرژی هایی هستش که روش تاثیر میذاره که میتونه هم روی سلامتیش هم روی مسائل روحی روانیش اثر مثبت یا منفی بگذاره. امروز میخوام تحلیل کنم این مسئله رو که اگر در هر زمانی از سال در هر روزی به دنیا اومدین چه انرژی هایی روتون اثر داشته و کدوم یکی از قسمت های بدنتون میتونه قوی یا ضعیف باشه. پس با من همراه باشین با دیدن این ویدیوی جذاب. به نام خدا. سلام، من ساناز امینی هستم، متخصص سوجوک تراپی. با یک ویدیوی دیگه در خدمتتون هستم در ارتباط با سوجوک. امروز طبق قولی که از قبل بهتون داده بودم ما کانالمون 500 نفره شده و یه خانواده بزرگ 500 نفره رو داریم. خیلی خوشحالم که شما رو توی این کانال همراه خودم دارم. اگر که تا حالا سابسکرایب نکردین شما هم سابسکرایب بکنین که به خانواده بزرگ ما بپیوندید، چون که مطالب خیلی جالبی و من میخوام در ادامه باهاتون در میون بگذارم که مطمئن باشین ارزش شنیدن داره. اگر هم به این مدل ویدیوها علاقه‌مندین و به سلامتی خودتون علاقه‌مندین حتما ویدیوی منو لایک کنین و برام کامنت بذارین. یوتیوب در دسترس افراد دیگه قرار میده و دیگران هم میتونن با این علم خدادادی آشنا بشن و همچنین به منم دلگرمی میدین که بتونم ویدیوهای جذاب دیگه رو براتون تهیه کنم. خب امروز میخوام در مورد انرژی تاریخ تولد باهاتون صحبت بکنم، چون که میخوام خیلی مطالب و آهسته بهتون بگم و میخوام که همتون کاملا متوجه ماجرا بشین. ممکنه که ویدیوی انرژی تاریخ تولد رو تا چند تا ویدیو ادامه بدم. حدودا فکر میکنم با 3 تا ویدیو بشه جمعش کرد. بنابراین با این ویدیوهای من همراه باشین تا کاملا بتونین هر کسی رو که تاریخ تولدش رو بهتون گفتم تحلیل کنین و بدونین که کدوم یکی از ارگان‌ها در بدنش قویه و کدوم یکی ضعیف. اولین مرحله‌ای که ما میخوایم پیش بریم در رابطه با تاریخ تولد مربوط به سال تاریخ تولد. یعنی سال تاریخ تولد خیلی مهمه و میتونید شما به وسیله سال تاریخ تولد انرژی اصلی خودتون رو متوجه بشید. حالا این به چه ترتیبی میتونه محاسبه بشه؟ قبلا هم به طور خیلی خلاصه توی ویدیوهای قبلی بهتون گفتم، ولی الان یه مقداری کاملتر میخوام براتون صحبت بکنم. پس تا آخر ویدیو حتما همراه من باشید. به مطالبی که من میگم کاملا توجه کنین تا اینکه بتونین تحلیل رو به راحتی انجام بدید. ببینید ما برای تحلیل سال تاریخ تولد از چرخه 5 انرژی استفاده میکنیم. چرخه 5 انرژی رو همینطوری که توی این شکل میبینید تشکیل شده از انرژی سرما، انرژی باد، انرژی گرما، انرژی خشکی و انرژی رطوبت. یعنی هر کسی که در هر سالی به دنیا آمده باشه میتونه تو یکی از این انرژی ها قوی باشه. حالا به چه ترتیبی؟ من میخوام به زبون خیلی ساده بهتون بگم. بعضیا خیلی ماجرا رو میپیچونن، میان میگن که از تاریخ تولد شمسیتون نمیدونم 621 کم کنین یا زیاد کنین. یه سری از این محاسبات میکنن. من اصلا نمیخوام شما رو درگیر پیچیدگی هاش بکنم. فقط 2 تا نکته رو از آن میگم که در نظر داشته باشید. اولا یک روالی هستش که معمولا از تاریخ 15 بهمن به بعد سال چینی تغییر پیدا میکنه. انرژی های سال چینی معمولا از یک روزی تغییر پیدا میکنه که توی تاریخ ما میشه 15 بهمن. پس شما اگر متولد قبل از 15 بهمن، یعنی از 1 فروردین تا 15 بهمن به دنیا اومده باشین، همون سالی که توش هستین رو به عنوان سال تولدتون در نظر میگیرین. ولی اگر از 15 بهمن تا 30 اسفند به دنیا اومده باشین همیشه باید سال بعدی رو حساب بکنین توی انرژی اصلی تاریخ تولدتون. حالا توی انرژی تاریخ تولد معمولا رقم یکان مورد بررسی قرار میگیره. یعنی شما اگر 1360 باشه سال تولدتون یا 1350 باشه یا 1370 باشه یا 1380 باشه هیچ فرقی نمیکنه. اون صفر آخر شما کار دارید. پس ما میایم بر اساس اون رقم یکانی که شما دارید انرژی تاریخ تولدتون رو محاسبه میکنیم که انرژی اصلیش در بیاد.
همیشه توی چرخه‌های انرژی شما هر کدوم از ارگان‌های یین یا ینگ مربوط به یک انرژی اگر انرژی اصلیتون باشه قوی‌ترین انرژی بدنتون هست و انرژی مقابلش، یعنی اگر یین باشه انرژی ینگش، اگر ینگ باشه انرژی یینش معمولا ضعیفترین انرژیه. حالا توی مثالی که توی این ویدیو خدمتتون خواهم گفت متوجه میشین که دقیقا منظور من چیه. توی مرحله اول الان باید متوجه بشیم که حالا این عدد یکانی که من از سال تولدتون بهتون گفتم و در نظر بگیرین و چجوری میخواین به یکی از انرژی ها ربط بدین. طبق این شکلی که میبینین اگر که شما رقم انتهای تاریخ تولدتون 1 باشه انرژی مثانه در شما قویه. اگر رقم آخر تاریخ تولدتون 2 باشه انرژی کلیه. اگر رقم آخر تولدتون 3 باشه انرژی کیسه صفرا. برای کسانی که رقم آخر تولدشون 4 انرژی کبد. برای کسانی که رقم آخر تولدشون 5 انرژی روده کوچک. افرادی که رقم آخر تاریخ تولدشون 6 انرژی قلب. کسانی که رقم آخر تاریخ تولدشون 7 انرژی معده. افرادی که رقم آخر تاریخ تولدشون 8 انرژی طحال و افرادی که رقم آخر تاریخ تولدشون 9 انرژی مربوط به روده بزرگ و افرادی که رقم آخر تولدشون 0 انرژی ریه هاشون قویه. خب تا اینجا الان متوجه شدین. برای من کامنت کنین این زیر که رقم آخر سال تولد شما چنده و طبق این مطلبی که من گفتم آیا تونستین تشخیص بدین که کدوم انرژی در بدنتون قوی تره؟ اگر که تونستین حتما توی کامنت برام بنویسین. من مواردی که درست باشه رو میگم، مواردی که اشتباه باشه رو میگم. حالا تا اینجا یاد گرفتین که قوی ترین ارگان توی بدنتون چیه بر اساس تاریخ تولدتون. مثلا اگر کسی تاریخ تولدش مثلا 1386 باشه انرژی قلبش از همه بیشتره توی بدنش. ارگان اصلی بدنش قلبه و انرژی قلبش زیاده. انرژی گرماش زیاده. انرژی یین گرماش زیاده. ما توی قسمت انرژی گرما یه دونه یین گرما داریم، یه دونه ینگ گرما داریم. اگر کسی قلبش قوی باشه یعنی انرژی اصلی بدنش قلب باشه، یعنی سال آخر تولدش 6 باشه میتونیم بگیم که انرژی قلبش قویه، ولی ضعیف ترین ارگان توی بدنش روده باریکه. چرا؟ به خاطر اینکه قلبش یین گرما هست، روده باریک یا روده کوچیک ینگ گرما هستش و من گفتم یین و ینگ با همدیگه در تضادن، یعنی یکیشون اگه خیلی قوی باشه اون یکی رو ضعیف میکنه. ببینین البته اینا که من الان دارم بهتون میگم اینا فقط انرژی تاریخ تولده. شما برای اینکه بتونین تشخیص بدین بیماری هایی که توی بدنتون هست فقط نمیتونین از طریق انرژی تاریخ تولد اینو بسنجین. مثلا یکی ممکنه بگه که من توی سال 86 یا توی سال 76 به دنیا اومدم ولی قلب ضعیفی دارم. خب این احتمال وجود داره. شما از لحاظ تاریخ تولد دارای قلب قوی هستید، ولی خیلی عوامل و عناصر مختلفی روی بدنتون ممکنه اثر بگذاره که باعث بشه که قلبتون انرژیش کم بشه و قلبتون ضعیف بشه. من فعلا دارم فقط انرژی تاریخ تولد رو بهتون میگم. حالا مثلا فرض کنین که یه مثال دیگه میخوام بزنم. مثلا فرض کنین یه کسی تاریخ تولدش 1331 در سال 1331 به دنیا اومده. آخرین عدد تاریخ تولدش 1. بنابراین یکم من گفتم مربوط به مثانه میشه، بنابراین این شخص دارای مثانه قوی هستش ولی کلیه های ضعیفی داره. گاهی اوقات مجبوره که تقویت کلیه حتما انجام بده. به همین ترتیب مثلا کسی که متولد سال 1351 این شخص هم چون آخرش 1 هیچ فرقی با اون 31 نمیکنه. این هم مثانه‌اش الان قویه، 1351 مثانه قوی و کلیه ضعیفی داره. اگر کسی فرض کنی که متولد 1349 باشه
کسی که متولد 1349 هستش آخرین رقم سال تولدش 9، بنابراین روده بزرگش قویه. در مقابل ریه‌اش ضعیفه، یعنی انرژی روده بزرگ قویه، انرژی ریه ضعیفه. امیدوارم تا اینجا رو یاد گرفته باشیم. اگر که یاد گرفتیم توی کامنت تاریخ تولد خودتون رو بنویسیم برام که ببینم چجوری تحلیل میکنیم. نکته بعدی که در رابطه با انرژی سال تولد داریم اینه که شما توی همین چرخه 5 انرژی اگه در نظر بگیرین، هر کدوم از این انرژی ها رو اگه شما در نظر بگیرین 2 تا انرژی در کنارش هست. یعنی مثلا اگر که شما رطوبت رو در نظر بگیرین، یه انرژی خشکی در یه سمتشه، انرژی سردی در یک سمت دیگه است. این 2 تا قوی میشن، یعنی همون یین یا ینگی که توی شما قوی بوده مال اینم قوی میشه، ولی انرژی های مقابلشون ضعیف میشه. مثال میزنم که بهتر متوجه بشین. مثلا همین کسی که بهتون گفتم که متولد سال 1349 روده بزرگش قویه. خب تا اینجاش که مشکلی نیست. روده بزرگش قویه، انرژی های کنارش سمت چپ و سمت راستش مربوط میشه به، چون الان ما داریم راجع به انرژی خشکی باهاتون صحبت میکنیم، سمت راست و سمت چپش میشه انرژی رطوبت و انرژی سرما. این شخص چون که روده بزرگش در حقیقت ینگ خشکی هست، بنابراین سمت چپ و سمت راستش ینگ هاشون قوی هستش، چون ینگ خود خشکی هم قوی بوده، پس ینگ های اینا هم قوی میشه، یعنی معده و مثانه قوی خواهند داشت. ولی در عوض انرژی های روبروشون، بازم در مورد ینگ رو صحبت میکنیم، انرژی های روبروشون انرژی گرما هستش و انرژی باد. ینگ های ضعیفی خواهند داشت. یعنی چی؟ یعنی اینکه روده کوچیک و کیسه صفراشون ضعیفه. خب یه مثال براتون میزنم. فرض کنین یه نفری متولد سال 1374 باشه. این شخصی که متولد 1374 عدد آخر تاریخ تولدش 4، بنابراین ما میگیم که این شخص دارای کبد قوی هست. وقتی که کبد قوی داره یعنی چی؟ یعنی یین باد قویه، پس ینگ باد ضعیفه، یعنی کیسه صفرای ضعیفی داره. حالا میایم 2 طرفش رو در نظر میگیریم. انرژی باد 2 طرفش، یکیش انرژی سرماست، یکیش انرژی گرما. انرژی سرما یین سرماش قویه. چرا؟ چون یین بادش قوی بود، پس یین سرماش قویه، پس کلیه های قوی داره. از اون طرفم یین گرماش قویه، یعنی که قلب قوی داره. در مقابل انرژی های روبروش رو در نظر میگیریم، میگیم که انرژی رطوبت یین رطوبتش یعنی طحالش ضعیفه و انرژی خشکی یعنی که یین خشکیش هم ضعیفه، یعنی ریه‌ش هم ضعیفه. خب میخوایم بازم یه مثال دیگه هم خدمتتون بگم که اینو بهتر متوجه بشین. فرض کنین یه نفر در تاریخ 1357 به دنیا آمده. این شخص در تاریخ 1357 پس عدد آخر 7. عدد آخر که 7 مربوط میشه به چی؟ به معده. معده قرار بود 7 باشه. خب پس معده قوی داره. معده چیه؟ ینگ رطوبت. پس یین رطوبت ضعیفه، یعنی طحال ضعیفی داره. حالا 2 طرفش رو در نظر میگیریم. 2 طرف رطوبت قرار شد چی باشه؟ 2 طرف رطوبت یکیش میشه خشکی و یکیش میشه گرما. حالا این شخص ینگ رطوبتش قوی بوده، پس ینگ خشکی و ینگ گرماش هم قوی میشه، یعنی اینکه روده بزرگ و روده کوچکش هم قویه. در مقابل میایم روبروش رو در نظر میگیریم، یعنی انرژی سرما و انرژی باد. ینگ باد و ینگ سرماش ضعیف میشه، یعنی اینکه مثانه و کیسه صفرای ضعیفی خواهد داشت. توی قسمت بعدی مطالب اضافه تر در این رابطه بهتون میگم.
و باز هم با همدیگه تمرین میکنیم. یه نکته دیگه هم بهتون بگم، ما تکلیف انرژی داغی رو میخوایم مشخص کنیم. شما هر وقت انرژی سرما رو تکلیفش رو روشن کردین، یعنی فهمیدین که یین یا ینگش کدومش قوی تره، انرژی داغی دقیقاً برعکسش میشه. یعنی در صورتی که شما مثانه قوی داشته باشین، چون که ینگ سرما قوی هستش، از اون طرف ینگ داغی ضعیف میشه، یعنی نخاعتون ضعیفه. اگر که کلیتون قوی باشه، یعنی یین سرماتون قوی باشه، مغزتون ضعیفه، یعنی یین داغیتون ضعیفه. خب تا اینجا کامل این مطالب رو که من گفتم و بهشون دقت بکنین. اگر که متوجه نشدین سعی کنین ویدیو رو بزنین عقب، دوباره توضیحاتی که من دادم و مثال هایی که دادم و مرور کنین تا اینکه کاملا این مطلب براتون جا بیفته. تا اینجا من در مورد سال باهاتون صحبت کردم. توی ویدیوی بعدی بهتون میگم که ماه و روز تولدتون چه اثری در انرژی های بدنتون داره. پس با من حتما همراه باشین و ویدیوی بعدی من رو هم از دست ندید. خیلی ممنون از توجهتون. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار.